یادها و ماندگارها، برنامه‌ای از رادیو فرهنگ. با درود و روزخوش به شما شنوندگان خوب و همیشه همراه رادیو فرهنگ. امیدواریم روز خوشی رو تا این لحظه از روز سپری کرده باشید و ساعات خوشتری رو در پیش رو داشته باشید. با برنامه دیگری از یادها و ماندگارها با شما همراه هستیم. با تهیه و اجرای برنامه یادها و ماندگارها بزرگ و گرامی می‌داریم نام و یاد بزرگانی از سرزمینمون رو که در عرصه ادب، هنر، فرهنگ و سیاست ایران تلاش و مبارزه کردند و نام نیکی از خود به جای گذاشتند. به راستی گرامی داشته نام و یاد این بزرگان در برنامه کوتاه یادها و ماندگارهای هر هفته نمی گنجد و به همین خاطر بسیار کوتاه مروری خواهیم داشت بر زندگی و آثار این اندیشمندان. و اما شما نازنین شنوندگان همیشه همراه رادیو فرهنگ می توانید با نگاهی به سایت و آرشیو رادیو فرهنگ به آدرس radioffarhang.nu به شکل کاملتر در مورد زندگی و آثار بزرگان سرزمینمون که یادشون رو در برنامه یادها و ماندگارهای هر هفته رادیو فرهنگ گرامی می‌داریم مطالعه بفرمایید. با درود و مهر بسیار همراه هستیم با بخش یادها و ماندگارها این هفته از رادیو فرهنگ در 5مین روز از ماه مرداد سال 99. در این برنامه یادی خواهیم داشت از مرتضی نیداود، احمد شاملو، ضیاءالدین سجادی، حمید عنایت، نظام فاطمی، عصمت ستارزاده، افشین مقدم، همچنین شادباش هایی که برای زادروز خجسته منیره روانیپور، مسعود کیمیایی و شهیار قنبری. در ادامه برنامه خانم باران رودازین شنوندگان گرامی را با زوایایی از گوشه های زندگی استاد نظام فاطمی آشنا خواهد کرد. اما پیش از اینکه برنامه را آغاز کنم، پیشکش نخست برنامه امروز یادی خواهیم داشت از افشین مقدم که نام اصلی او حسین آهنیان مقدم بود و مشهور به افشین مقدم. وی در تاریخ 1 مرداد 1355 درگذشت. یادش را گرامی می‌داریم. افشین مقدم زاده 8 مهر 1324 در تهران بود. از آثار شناخته شده وی میتوان به آهنگ‌های زمستون، به من نخند و مسافر اشاره کرد. برای آغاز برنامه امروز ترانه زمستون را با صدای افشین مقدم و به یاد وی برای دوستان پخش میکنم. این ترانه سروده است از سعید دبیری. آهنگ را سیاوش قمیشی ساختند و زنده یاد واروژان آن را تنظیم کرده بودند. یاد استاد واروژان و افشین مقدم گرامی باد. و ادامه برنامه ها که بلافاصله پس از این ترانه همراه خواهیم شد با خانم باران رودازین و همطور که گفتم اشاره کوتاهی خواهیم داشت به نام بزرگانی که برای شما برشمردم. زمستون تن عریون باغچه چون بیابون، درختا با پاهای برهنه زیر بارون. نمیدونی تو که عاشق نبودی که سخت مرگ گل برای گلدون. گل و گلدون چه شب ها نشستن بی بهانه واسه هم قصه گفتن عاشقانه. چه تلخه چه تلخه باید
تنها بمونه قلب گلدون، مثل من که بی تو نشستم زیر بارون زمستون. زمستون برای تو قشنگه پشت شیشه، بهاره زمستون ها برای تو همیشه. تو مثل من زمستونی نداری که باشه لحظه چشم انتظاری، گلدون خالی ندیدی نشسته زیر بارون، گلای کاغذی داری تو گلدون. تو عاشق نبودی ببینی تلخ روزای جدایی، چه سخته چه سخته بشینم بی تو با چشمای گریون، بشینم بی تو با چشمای گریون، بشینم بی تو با چشمای گریون. سی و یک تیر سال روز درگذشت نظام فاطمی، کارگردان، فیلمنامه نویس، تهیه کننده، شاعر و ترانه‌سرای اهل ایران بوده است که در برنامه امروز یادها و ماندگارها تلاش دارم شما شنوندگان گرامی را به زوایایی از زندگی هنری وی آشنا نمایم. فاطمی سال 1310 در روستای آهو از توابع تفرش زاده شد. دوران کودکی را زیر نظر پدر فاضل، دقیق و تیزبین خود علی اصغر خان فاطمی سپری کرد و از مکتب وی فیض فراوان برد. سپس خود در سن 16 سالگی رغبتی به شعر و شاعری پیدا نمود تا روزی بتواند برای کشور خود در هنر و ادبیات کاری انجام دهد و فخرآفرین باشد. نظام فاطمی علاقه بسیاری به ادبیات، تاریخ و نقاشی داشت. به همین سبب ادبیات را برگزید و در این رشته از دانشگاه تهران فارغ التحصیل گشت. وی از سال 1330 همکاری خود را با رادیو آغاز کرد و بیش از 350 ترانه ساخت که بیشتر آنها از ترانه‌های موفق زمان خود به شمار می‌روند. از این دسته می‌توان ترانه‌های صدف با صدای سیمین، من و آینه، عیش و نوش، حاصل عشق، غروب دهکده، جام طلا با صدای دلکش، گل حسرت با صدای ستار، صدای آشنا با صدای داریوش رفیعی و گذشت عمر با صدای پروین را نام برد. فاطمی علاوه بر شعر و شاعری در هنر نویسندگی هم دستی داشت و سالها همکار صمیمی مطبوعات بود. وی در سال 1338 با نوشتن فیلمنامه دوقلوها فعالیت سینمایی خود را آغاز کرد و فیلم بیله‌های خندان نخستین فیلمی بود که علاوه بر فیلمنامه کارگردانی آن را نیز بر عهده گرفت و از آن پس بیشتر به فعالیت در سینما پرداخت. فاطمی سالهای آخر عمر را با مطالعه متون پهلوی، گردآوری ادبیات پندآمیز نظامی در مجموعه‌ای که آن را بوستان نظامی نامیده بود و سرودن شعر می‌گذراند. نظام فاطمی سرانجام در تاریخ 31 تیر ماه سال 1373 در 63 سالگی چشم از جهان فرو بست. یاد و نامشان گرامی. در این بخش از برنامه پس از شنیدن دکلمه‌ای از سروده های وی به ترانه گل حسرت از ساخته های استاد فاطمی که با صدای گرم ستار خوانده شده است گوش خواهیم داد
که آهنگ آن را استاد انوشیروان روحانی ساخته است. من باران رودازین تا هفته آینده و شنودی دیگر شما گرامیان را بدرود میگویم. شاد و پیروز باشید. بگذر ز جفا مبر از نظرم، تا در ره تو ز جهان گذرم. تا بی خبری تو ز آتش دل، آتش به جهان فکند شررم. در پرده پندار من تو عیانی و بس، تو عیانی و بس. بگذشتم از زیبا رخان که به منزل دل تو بمانی و بس. از جهان در رهت من گسستم، و از جفای تو هم دل شکستم. داد از تو ای رشک پری، آتش قلب سوزان من تویی. مایه شادی جان من تویی. از ما چرا بی خبری، از ما چرا بی خبری. هستی برده از یادم، ندارم ترسی از غم، تا کردم میرسد عشقش به فریادم. ندارم ترسی از غم، تا کردم میرسد عشقش به فریادم. چو او را میپرستم در کنار هر که هستم، نقش سنگم سرد و خاموشم. به غیر از یاد او هر یاد دیگر در جهان گشته فراموشم. به غیر از یاد او هر یاد دیگر در جهان گشته فراموشم.
درود دارم بر دوستان گرامی. امروز در بخش یادها و ماندگارها با توجه به زمان محدودی که در اختیار داریم تلاش میکنم که فقط اشاره‌ای داشته باشم از بزرگانی که در زادروز بودن یا در سالمرگشون. هم اکنون امروز که با شما در سخن هستیم زادروز مسعود کیمیایی است، نامی آشنا. وی در 7 مرداد 1320 در خیابان ری تهران زاده شد. فیلمساز، رمان نویس و همچنین شاعر ایرانی. روز 6 مرداد زادروز خجسته استاد شهریار قنبری، شاعر، ترانه‌سرا، آهنگساز، نمایشنامه نویس، مجری تلویزیون و رادیویی، فیلمساز، روزنامه‌نگار، برنامه‌ساز رادیو و تلویزیون و خواننده ایرانی است. او فرزند حمید قنبری زنده یا دوبلور مشهور ایران است. برنامه امروز را پایان بخش یادها و ماندگارها با یکی از آثار برجسته شهریار قنبری به نام قدغن که شعر و آهنگ را خود ساختند و خواندند پیشکش دارم به دوستان گرامی. "25 سال پیش از این بانو دکتر عصمت ستارزاده، محقق و مترجم، چشم از جهان بربست روز 3 مرداد. یادش گرامی می‌داریم. دکتر ستارزاده کتاب‌های زیادی از جمله شرح سودی بر دیوان حافظ، همچنین تفسیر سورابادی بر گلستان از شناخته ترین آثار این بانوی گرامی است. ایشون در 3 مرداد 1372 در 82 سالگی چشم از جهان بربست. سه مرداد سال روز درگذشت حمید عنایت می باشد. وی پژوهشگر، مترجم حوزه علوم سیاسی و فلسفی سیاسی بود. وی زاده 8 شهریور 1311 بود و در 3 مرداد 61 چشم از جهان بربست. همچنین سید ضیاءالدین سجادی در 3 مرداد 1375 در تهران چشم از جهان بربست. وی استاد دانشگاه، پژوهشگر ادبیات پارسی، مترجم بود. سید ضیاءالدین سجادی در 1299 زاده شد در مشهد و 3 مرداد 1375 زندگی را بدرود گفتند. استاد مرتضی نیداود در 2 مرداد 1369 در سان فرانسیسکو چشم از جهان بربست. مرتضی نیداود در 1279 و شهر اصفهان زاده شد. از نوازندگان برجسته ایرانی و در خانواده‌ای دوستدار موسیقی پرورش یافته بود. منیره روانی‌پور در 2 مرداد 1333 در بوشهر زاده شد. نویسنده ایرانی و بیشتر داستان‌های وی در جنوب ایران می‌گذرد و فضای آن برآمده از طبیعت و مردم جنوب ایران است. داستان رعنای وی جایزه گلشیری را از آن خود کرد. با آنچه که همه می‌دانیم در 2 مرداد سال روز درگذشت احمد شاملو، این شاعر بزرگ، نویسنده، روزنامه‌نگار، پژوهشگر، مترجم، فرهنگ‌نویس و از دبیران کانون نویسندگان ایران پیش از انقلاب بود. در مورد شاملو سخن بسیار گفته شده، یادش را گرامی می‌داریم. در مراسم یادبود شاملو ماموران امنیتی چون هر ساله ممانعت به عمل آوردن، اما یاد شاملو همواره در خاطره ها باقی است. و اکنون همراه می‌شویم با استاد شهریار قنبری و قدغن میشنویم ادامه برنامه‌های امروز. آبی دریا قدغن، شوق تماشا قدغن، عشق 2 ماهی قدغن، با هم و تنها قدغن، برای عشق تازه
اجازه بی اجازه برای عشق تازه، اجازه بی اجازه. پچ و نجوا قدغن، رقص سایه ها قدغن، کشف بوسه بی هوا به وقت رؤیا قدغن، برای خواب تازه، اجازه بی اجازه برای خواب تازه، اجازه بی اجازه. در این غربت خانگی بگو هر چی باید بگی، غزل بگو به سادگی بگو، زنده باد زندگی بگو، زنده باد زندگی برای شعر تازه، اجازه بی اجازه برای شعر تازه، اجازه بی اجازه. قدغن گلایه کردن قدغن، عطر خوش زن قدغن، تو قدغن من قدغن، برای روز تازه، اجازه بی اجازه برای روز تازه، اجازه بی اجازه. آبی دریا قدغن، شوق تماشا قدغن، عشق دو ماهی قدغن، با هم و تنها قدغن، برای عشق تازه، اجازه بی اجازه برای عشق تازه، اجازه بی اجازه. در این غربت خانگی بگو هر چی باید بگی، غزل بگو به سادگی بگو، زنده باد زندگی برای شعر تازه، اجازه بی اجازه برای شعر تازه، اجازه بی اجازه. از تو نوشتن قدغن، گلایه کردن قدغن، عطر خوش زن قدغن، تو قدغن من قدغن، برای روز تازه، اجازه بی اجازه برای روز تازه.